رتل القرآن ترتيلا. شرح كتاب الرعاية لتجويد القراءة وتحقيق لفظ التلاوة که در درس گذشته پیرامون صفت همس و علتهایش صحبت کردیم. به تعقیبش ضد همس که جهر است. درس امروز خود را به این صفت آغازگر میشیم. نقول و بالله توفیق. قال ابو محمد مکی بن ابی طالب قیسی رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه في دارين امين. الثاني الحروف المجهورة. بعد از همس که ضدش است جهر است، دوم حساب میشه. حروفی که مجهور هستند چی معنی؟ و هی اقوى من المهموسة المذکوره. حروف مجهوره قوی تر هستند از حروف چی؟ مهموسه که ذکر شد. حروف همس فحثه شخص سکت. از 29 حرف 10 حرف را به همس در درس گذشته اختصاص دادیم. چند حرف باقی میمانه؟ 19 حرف دیگه مجهور است. چی معنی؟ ببینیم. و بعضها اقوى من بعض. در داخل مجموعه مجهورم بعضی از بعض چی است؟ قوی تر است. مثل که در همس صاد مثل نسبت به دیگه حروف در همسش قوی تر بود، چرا که صفت استعلا و اطباق دو بود. زا مثال از دیگه حروف قوی تر، چرا که دو صفت چی بود؟ نه عفوا، زا در حروف چیز نیست. خا احسنتم. حرف چی؟ خا. بارک الله فیکم. متوجه باشین، مصحصحین معایا، یعنی بیدار باشین. برای که مزای ذکر کردم در سفیر میانه که قوی ترینش در صاد است، بعد از دزای و بعد از دسین. اما در اینجا خود زای نیست در خود سفیر. خب و بعضها اقوى من بعض على قدر ما فيها من الصفات القوية غير الجهر. در داخل حروف جهر هم یک چیزگیشی هستند قوی تر هستند به اندازه آنچه که از صفات قوی غیر از جهر در او حروف هست. یعنی غیر از جهر دیگه صفات قوت هم هست که در او می باشه. به او خاطر مراحلش چی میکنه؟ بلندتر میسازه در از نگاه قوت. مثل که در حروف هم صاد را گفتیم که قوی تر است از دیگه کار کرده، چرا که صفت اطباق و استعلا است. بعد از او خا که صفت استعلا است تنها. یعنی همونطور در جهر هم. و هذه الحروف هي ما عدا المهموسة المذكورة قبل هذا. اینمو حروفی است که همس را کشیدیم. از 29 حرف 10 حرف را کشیدیم، باقی مانده گفت ما عدا المهموسة المذكورة قبل هذا، غیر از حروف دهگانه همسی را که در درس گذشته و ذکر کردیم. و معنى الحرف المجهور انه حرف قوی الاعتماد علیه. یعنی معنای حرف مجهور که حرف قوی است. چی است؟ حرف قوی است الاعتماد علیه، یعنی تکیه قوی بالایش در مخرج. فمنع النفس ان یجری معه عند النطق به. منع کرده سینمی صفت جهر جریان هوای نفس را همراه حروف در وقت نطقش. چرا؟ لقوته، بخاطر قوتش، و قوت الاعتماد علیه فی موضع خروجه، و تکیه قویش در موضع خروجش وقتی خارج میشه و قوی خارج میشه. و انما لقب هذا المعنى بالجهر. و این معنی چرا ملقب به جهر شده است؟ لان الجهر، جهر کس الصوت الشدید القوی، صوت شدید تیز، یعنی تیز قوی است. فلما كانت في خروجها كذلك، وقتی که در خروجش به می منوال خارج میشد همونطور بوده. لقبت به، همونطور ملقب شده، همین لقب را گرفته. لان صوت یجهر بها، صدا امرایش بلند میشه. لقوتها، و خاطر قوتش. کلتان کلکتان در وسط حلق بگذاری، بگویی که اینا رو بگویی که بگویی که قا، بگویی چی احساس کرده؟ اینا رو بگویی که قا چی احساس کرده؟
آفرین. یعنی حروف همس ضعیف است، یعنی اعتماد قوی در مخرج نه در اوتار صوتی همراهش یک جای میشه اما اهتزاز نمیکنه. اما حروف همراه حروف جهر چی میکنه؟ اوتار صوتی با هم یک جای میشه چی میکنه؟ شما اینجا احساس کردنی؟ باز بگوی ضا ذال طا چی احساس کردی؟ با چی شد؟ به تو یک چیز کرد؟ این همی به خاطر میگه که میگه لأن الجهر صوت شدید القوی، یعنی شدید و قوی است. فلما كانت في خروجها كذلك، وقتی که در خروجش هم تو راست نمیبینن گلون تا نشور میکنه، در خارج شدن چی است؟ قوی است. نه قوی است. لقبت به امی لقب گرفت جهر و مخاطر کسانی که صدایشان طور قوی باشه او میگه صوت جهوری شدید، یعنی صدای بلند داره. بعضی هم صدای اینا اهل یمن هستن، نه در عربا خوب قوی صدا دارن. یمنیا که هستن یعنی خوب صدا دارن، اما در فن استخدام صداها باز مصریا دست بالا داره. یعنی مصریا که چگونه قرآن را تلاوت میکنن هیچ کس به اندازش، به خاطر که اون طبیعتش همونطور سواز و کودکی در اینمی فضای قوی همونطور تربیه میشن، به خاطر که فضا کاملا قرآنی است. یعنی بر ازواج چطور برتن بگیم مثل که در اینجا ازبکی خواهر که از تیار میکنه، اما خود اهلش که هستن ترکمنا که جور میکنه بازو فرق میکنه با دیگره. چرا که دمون فضایشان با چی میشن؟ تربیه میشن. نه یعنی همونطور دیگه اهل یمن صدایشان خودش بسیار لاغر هستن، اما تو یک صدا دارن که ببینی یک دقیقه چشمای تشور میتی که صدا زمین آدم میبره که بیشتری میستاد است. احسنتم. دیگه جهر فهمیدیم. دیگه فرق کلی بین همس و جهر گفتیم که در همس هوا جریان پیدا میکنه با خاطری که در مخرجش اعتماد و تکیهش ضعیف است. این سبب از این میشه که هوا امرایش چی پیدا بکنه؟ جریان پیدا بکنه. و وقتی که حروف همس را نطق میکنیم اوتار صوتی اهتزاز و لرزه نمیکنه. در مقابل جهر که ضد همس است، وقتی که حرف مجهور را نطق میکنیم اوتار صوتی با هم یک جا میشه اهتزاز پیدا میکنه، یک قوت را احساس میکنیم و این دلالت به این میکنه که این تکیه یا اعتماد قوی در مخرجش داره. اینا در اخیر یک نتیجه گیری کنیم فرق بین همس و جهر که ما بعد باز انتقال بکنیم به صفت بعدی. حروف همس را براتون شرح کردم، حروف شام و جهرم. اینا الفرق بین از این دو تا چی است و چی خدمت میکنه برای ما در مجال تجوید که ما ایره فهمیدیم. ایره باید بفهمین. این نقطه اساسی اینجا میم که 29 حرف داریم. چند حرف؟ هر باری که ما یک صفت را و ضدش ذکر میکنیم حروف را با هم می داشته باشیم. یک بخشش یک اندازه حروف را میگیره دیگهش، مثل که در همس و جهر 10 حرف را همس گرفت، 19ش چی گرفت؟ خب این را فهمیدیم، همس را فهمیدیم، جهر را فهمیدیم، همش را فهمیدیم. اینا نتیجه گیری کنیم که ما از این چی فایده میگیریم در مجال تجوید. اینا فایده قوی را که ما میگیریم این است که در حروف همس فحثه شخص سکت، این حروف محموز از هوا داره. باید در وقت نطقی که ما این حروف را نطق میکنیم باید در همش هوا احساس شود. مثال فاس، نه فاس فحثه از حروف اینطور که کلی که پیشوریم باییم که فالله اینطور هوا داشته باشه. اینطور نشه که او را باییم که والله نشود. مثال حرف سین استاد میشیم قل اعوذ برب الناس، باید اینطور هوا داشته باشه. اخ اس اک ات، یعنی حروف از کلش باید محموز باشه، هوا داشته باشه. در مقابلش 19 حرف دیگه هوا نداره. یعنی اگر ما حرف ذال از حروف همس است یا جهر، اینا لگه ما گفتم پیشورید ما حیث شاگرد گفتم که اعوذو چی میگی برم؟ صحیح است اعوذو چی میگی برم؟ بگویی از حروف جهر از هوا نداره. بجایز که بگوییم چی بگوییم؟ اگر قایم هوا داشت گفتم که
اعوذ بالله من الشیطان الرجیم صحیح است؟ نه بگو تا ده همس چی میکنه؟ بگو ما خواندیم که تا کس از حروف جهر از هوا نداره، یعنی فرق بین همس و جهر در این یک نقطه خلاصه میشه که تو حروف همس باید چی باشه؟ هوا جریان داشته باشه و که تو حروف جهر هوا جریان. او که همس میگه چرا ضعیف است؟ وقتی که هوا جریان پیدا میکنه صدای حرف ضعیف میشه. وقتی که در حروف جهر میگه هوا را بند میکنیم صدا قوی میشه. فرق بین همس و جهر فهمیدین؟ اینا لگه ما من حیث شاگرد پیش شما آمدم گفتم که غیر المغضوب غین ایتوری هوا دادم صحیح است؟ غین خواست حروف همس است یا جهر؟ جهر هوا ندار بگو فهمیده شد؟ مثال اق صحیح اسی؟ اق باید اینطور باشه اق چنانچه که در حروف همس هوا لازم است در حروف جهر هوا لازم نیست و متوجه باشین که حروف محموز را باز به هوا نسازی که بازم غلط است. اینم تو که در حروف جهر هوا من است، اینم تو جهر با در حروف همس من است. فهمیده شد؟ که شین را جید نطقن بگی که اش جمس و اش باید هوا داشته باشه. مثال اگم تا میگه تم ثار هوا نمیده چی باید بگیم؟ ثم فالله او قصه موریتانایی را کدم نبرتن و نوک زبانی گم میزنه فتلقا را میگه نفر بند شده بود چیز پشت سرش فتحه میده گفته بود امام مجبور شده گفته بود در سر نماز چرا فار هوا نمیده. مثال میگن بعض قبایل عرب حالا مزدم خلیج نوک زبانی میگه گیف هالک انت بخیر میگه این اعطینا الكوثر فصل لربك وانحر ان شانك هو الابتر. نوک زبانی گپ میزنن و این ممنوع است. همس باید چی داشته باشه؟ هوا داشته باشه، جهر هوا نداشته باشه. بارك الله فيكم. بعد از او صفت سیوم الثالث الحروف الشديده. صفت سیوم حروف چی است؟ شدید. بیایی که حروف شدت را بشناسیم و خود صفت شدت را همس و جهر را فهمیدیم دیگه انشاءالله ده چیز مشکل نیست. و معنی الحرف الشدید و هي 8 احرف. الثالث صفت سیوم ما از حروفی که از صفاتی که الضاد است در مقابلش ضد داره. الحروف الشديده حروف چی است؟ شدید است. و هي 8 احرف. چند حرف است؟ 8 حرف است. حروف شدت چند حرف است؟ یجمعها هجاء قولک، یعنی جمعش میکنه گفتنت، یعنی لهجه گفتنت. هجاء قولک اجد قطن بکتش مشهور است. یا مقصد اون 8 حرف گفته اجدک قطابتا، ولیکن مشهورش که ابن جزری هم میرزه که اجد قطم بکت، اجد قطم بکت. خب اینی 8 حرف است. همزه است، جیم است، دال است، کاف است، قاف، طا، با، ت. اینی 8 حرف حروفش است. و معنی الحرف الشدید، معنی حرف شدید چی است؟ انه حرف، میگی حرفی است که اشتد لزومه لموضعه. اشتد لزومه لموضعه. چی معنی اشتد لزومه لموضعه؟ یعنی بخاطر که این حرف بسیار قوی است، نسبت به جایگاهش چی را یافته؟ شدت یافته. نسبت به جایگاهش شدت یافته. چرا نسبت به جایگاهش؟ به خاطر قوی است. یعنی تکی قوی که در مخرج داره صداش قطع می شود. میگه اشتد یعنی شدید شده، لزومه لموضعه یعنی نسبت به جایگاهش چی شده؟ شدت یافته. و قوا به یعنی خوب قوی شده. حتی منع صوت ان یجری معه عند اللفظ به، تا که منع کرده است جریان صدا را در وقت تلفظش به حروف. و شدت من علامات قوة الحرف، شدت از علامات چی است؟ قوت حرف است. فإن كان مع شدة جهر و اطباق و استعلاء، اگر امرای صفت شدت
صفت جهر و اطباق و استعلا یک جا شوه، فذلك غایت القوة فی الحرف. دیگه و نمون نهایت قوت در حرف دیده میشه، یعنی به آخری اندازی چی میرسه؟ قوت میرسه. خب از امو قوت برخوردار میشه. لأن كل واحدة من هذه الصفات، هر یک از این صفات تدل على القوة في الحرف، دلالات به قوت در حرف میکنه. فإذا اجتمع اثنتان من هذه الصفات في الحرف، اگر جمع شود دو دانه از این صفات در حرف او اکثر یا زیاتر، فهي غایت القوة، این دیگه نهایت قوت است. که طا، صفات طا را که ببینیم جهر است، شدت است، استعلا است، اطباق است، اسمات است، قلقله است، یعنی کلش، یعنی قوی ترین حرف در بین حروف کدام حرف است؟ حرف طا. طا، دون، طی، اط، ط. اینا لی صفات را دیده که بیایی یا کسی بیایی که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم آبروی ما را میبره. مثل که یک آدم بسیار محترم ری سفیده بی او بچه ایجا بیاد، یعنی معنا را میده که یک صفتی که یک حرفی که 5-6 صفت قوت در جمع شد و بعد آخرام بیایی بوی که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، آبروریزی است یا نیست؟ کاملا آبروریزی است یا نیست؟ بگوی کاملا. طبعا دیگه. فعلى قدر ما في الحرف من الصفات القوية، فعلى قدر ما في الحرف من الصفات، بمو اندازه‌ای که در حرف از صفات قوت می باشه، كذلك قوته، بینما قدر قوی می باشه. وعلى قدر ما فيه من الصفات الضعيفة، و به اندازه‌ای که در یک حرف صفات ضعیف می باشه، كذلك ضعفه، همونطور ضعیفیش می باشه. فافهم، ایرا بفهم. چی شو؟ بفهم. هذا لتعطي كل حرف في قراءتك حقه من القوة، تاك به هر حرف در وقت قراءتت قوتش برش، یعنی حق و حرف را ادا بکنی. حتى فافهم هذا، ایرا بفهم، لتعطي كل حرف، بدي هر حرف را في قراءتك در قراءتك حقه من القوة، حقش از قوت. ولتتحفظ ببيان الضعيف في قراءتك، او چی کنی؟ یعنی تحفظ به این معنا که هر چیز را به محقش ادا کردن، یعنی حقش را بشناسی. فهمیده شد؟ یعنی اونمو ضعفش هم در ذهن بگیری و قوت حرف هم در ذهن بگیری، تا که بیان بکنی ضعیف را در قرائت. فالجهر و شدت، جهر و شدت و صفیر و اطباق و استعلا از علامات قوت حرف است. این هر کدامش که ما میخوانیم، ما حساسه ما خود صفت که ذکر میکنیم، به هر صفت اونمو جایگاه حروف هم به نزد ما ثابت میشه و بر ما ای فهم را میده که چطور تعامل داشته باشه امرای حروف. فهمیده شد؟ دیگه در اینجا صفت جهر که بلندی در صداست، شدت که قطع شدن صداست، صافیر که معنای اشپلاق میده، اطباق چسبیدن آخر زبان در کام است که دلالت به نهایت قوت حرف میکنه، استعلا بلند رفتن آخر زبان، این کلش از علامات چی است؟ قوت است. والهمس والرخاوت والخفا، همس که است پایینی در صدا، جریان هوا، والرخاوت نرمی، والخفا پایینی در صدا، میگه خفیه نه، خفیه یک چیزی که پایین باشه نه، من علامات ضعف الحرف، ای از علامات چی است؟ ضعف حرف است. فاعرف هذه المقدمه، بدان ای مقدمه را. ان شاء الله تعالی که بقیه باب را در درس آینده شرح خواهیم نمود. هذا وبالله توفیق و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین.